بخیر. امروز سه‌شنبه 24 دسامبر 4 آذر ماه 4 دی ماه در خدمتتون هستم. تو آذر گیر کردم مثل که من دیروز یه ویدیو راجع به آموزش ربات تلگرامیمون گذاشتم. اگه ندیدینش حتما برید ببینید. یه فرصت طلاییه. تو این تعطیلی‌ها شما میتونید بازی کنید، پول جمع کنید، آموزش ببینید، واسه بوران آماده شید که یه سود طلایی رو از بازار بگیرید. اگه فرصت‌های قبلی از دست دادید، یک فرصت دیگه از دست ندید و برید توش اصلا عشق و حال کنید دیگه. یعنی یه فرصتیه که واسه جفتمون عالیه. یه حالا فضایی تشکیل میشه که بتونیم با هم در ارتباط باشیم، هم حال کنیم، لذت ببریم، آموزش ببینیم. بازار رو سخت نگیرید. اومدیم اینجا عشق و حال کنیم دیگه. درسته کارمون هست ولی کاریه که نباید سخت گرفته بشه. اومدیم یه عشق و حال بکنیم و با هم لذت ببریم از بازار. هر سخت‌تر بگیریم واسمون هم سخت‌تر میشه، راحت بریم جلو ببینیم چی میشه. پس حتما برید اون ویدیو رو ببینید، حتما توی کانال تلگرام عضو بشید. اخبار مهم زودتر همه اونجا قرار داده میشه و الانم که جدیدن بازمون هست به عنوان تسکا توی تسکا هم قرار داده میشه. پس برید اونجا یه نگاهی داشته باشید. من بخوام یه اشاره‌ای به بازیمون هم داشته باشم، برید توی کامیونیتی پست کانال تلگرامیمون میتونید ببینید. من الان یکم متنش هم میخونم که یه دیدی داشته باشید. کانال تلگرامیمون هم که توی دیسکریپشن چنل هست، یعنی من همه جا این چیزا رو گذاشتم. اگرم پیدا نکردید یا اصلا هیچ جوره نتونستید چیز کنید، بیاید کامنت بذارید، من واسهتون میفرستم. اگرم نه، برید اصلا توی تلگرام بزنید دونالد نویگیتور، اسم کانال رو بزنید میاد. بزنید دونالد نویگیتور بات، اسم ربات تلگرامیمون میاد، بازی تلگرامیمون میاد. برید لذت ببرید دیگه. یعنی یه فرصتی هست، زمانش هم الان داریم. ترید کردن یکم ممکن الان سخت‌تر شده باشه دیگه. تایمشه که بریم عشق و حال کنیم همگی با هم. دیگه استفاده داشته باشیم. خب من بخوام مثلا 4 تا واسهتون تحلیل کنم، واسه یه تایم هفتگی بخوام شروع کنم. کندل هفتگی هفته قبل یه ریجکت سنگینی شدیم، یعنی حداقل چیزی که پرواضحه توی کندل استیک ریزش سنگینه. اما توی ایدی توی هیکنشی یه حالت مثلا اصلاح در جهت روند رو داریم یا اصلاح زمانی داریم مثل اینجا. حالا اینجا در جهت روند نبوده، اصلاح زمانی بیشتر بوده که رسیدن به رفتن بالا. اینجا یه اصلاح زمانی ها کردیم. دو کندل تقریبا شبیه همونن، حالا خیلی تفاوتی نداره. اینجا میتونه همونجوری باشه، یعنی ما تا همون 2 ماه دیگه که بازار بیاد دو شکل بگیره باشه میشه اینجا نه خیلی میشه 100 خورده روز میشه که حالا کمتر، یک کوچولو شما کمتر در نظرش بگیرید. بیاد یه اصلاح زمانی انجام بده. حالا میتونه قیمتی باشه، میتونه زمانی باشه، میتونه هر چیزی باشه. جایی که من در نظر دارم مثلا کف ما کجاست الان تو این بازه، تو هفتگی تو کفو کجا میبینی؟ کف واسه من یه جا 94000 تا بود که شکستیم رفتیم، یه جا اینجا بود که شکستیم، یه جا دیگه 94000 تا بود که باز شکستیم. الان کف دیگه 92000 تاست. باز اینجا رو رد کنیم یه کف دیگه میشه مثلا 87000 تا. باز پایینتر میشه 79000 تا، 80000 تا، 81000 تا. ببین شادو میکنه اصلا بیاد پایینتر تا 76000 تا. یه شادو دیگه، یعنی نونده اوکیه، فقط شادو بزنه یعنی اوکیه. این کفیه که من در نظر دارم. یعنی اصلا اگه میخوای فقط کف بازار رو ببینی همینجا ببین و ویدیو رو ببند بره. اگه میخوای تحلیل ببینی ادامهش هم با من همراه باش. پس کف اینجاست. شما میتونید دیگه همینجاها منتظر باشید. حالا لول به لول میایم پایین دیگه. از هر جا که پا شدیم سقف کف بالاتر دیدیم، تو تایم پایینتر تاییدیه روند سودیمون رو گرفتیم که برید دیگه مثلا حالا دامیننس رو نگاه کنید ببینید خود بیت کوین بهتره، آلت کوین ها بهترن، چی بهتره. حالا من تاییدم واسهتون میذارم دیگه. همراه هستیم با هم. پس این شد خلاصه ای از حالا تحلیل هفتگی. خلاصه که نکنم توضیح دادم. ADX قدرت داره، چه تو روند سودیش قدرت داشته، چه الان که داره میریزه قدرت داره نشون میده. کندل بار پایین واسه من نزده تو هفتگی. دی آی ها قدرت ندارن، دارن خلاف هم میرن ولی شیب رو به پایین دارن، یعنی اینا تو راحت میتونن کراس انجام بدن. کراس همچنان صورت نگرفته. سودی ضعیفی یعنی منتظریم. میشه اینجای بازی کنن که اینجا نزولی شده و نگاه کنید چقدر ضعیف بوده، اصلا چیز نشدن. پس سودی ضعیفی تا بیان کراس انجام بدن طولانی هم میشه. فعلا جاموندگی داریم 63.93 دیگه. تنکان کیجن جاموندگی داره، تنکان داره سعی میکنه خودش رو برسونه. ابرا جاموندگی دارن. فاصله کندلا با اب زیاد شده. فاصله خود خطوط با هم خوبه، چه تنکان چه 63. یه کراس برابری اینجا صورت گرفته، کراس برابری دیگه تموم شده، سودی تبدیل شده. بخوایم حرکت پامپ سودی داشته باشیم رو به بالا، بعد اینجا رو رد کنیم، یعنی منطقه 70000 تا رو توسط 63.93 رد کنیم که مثلا ما بگیم یه پامپ سودی رو به بالا مثلا میتونیم داشته باشیم. تا اون زمان ممکنه صبر کنیم. و مورد دیگه هم که اسپن بی هم که فلت، اسپن آ هم که داره شیبش تقریبا فلت میشه. همچنان روند خاصی نداریم، یعنی روند رنج ریزشی منتظریم، یعنی همچین حالتی ها داریم. برم روزانه. توی هفته که ما میگم ریجکت نشدیم که بخوام بگیم برگشت خوردیم و دیگه اصلا کلا بوران تموم شده اینا. توی روزانه
ما داریم یه حالت ریزشی ها میبینیم. خب قاعدتا با این کندل حالت ریزشی ها میگیریم. تو هفتگی میگم دیدمون نسبت به صعود کوتاه مدت تر شده ولی دید صعودی همچنان برقراره. توی روزانه کراس نزولی صورت نگرفته دیگه، فاصله تقریبا اوکیه، با اپ اوکیه، با 60 90 هم که اوکیه. گارد و چینش خطوط هم که سودیه، شیب خطوط سودی نیست، گارد و چینش سودیه ولی شیب سودی نیست. کراس هم که بهتون گفتم، فاصله هم که بهتون گفتم. ثبات روند داریم، یعنی این روند سودی هست. ثبات روند به خاطر کلفتی برقراره، یعنی قدرت روند نه تو ADX نه تو اپ برقرار نیست. پس ما علاوه قدرتی اینه که الان مارکت خوابیده، خواب زمستونیش شروع کرده تا یکی دو ماه. الان مارکت خوابیده و ما باید منتظر بمونیم. تا کی منتظر بمونیم؟ تا بعد از همون حالا کریسمس و این 2 هفته تعطیلی، تا حالا مارکت باز بشه دوباره. ما فعلا خواب هستیم توی مارکت، مگر اینکه واقعا یه اتفاق خاصی بیفته که اصلا غیر قابل پیش بینی باشه. فعلا کندلا اومدن خطوط تمکان کیجن رو به پایین شکستن، جون ندارن، شادوها زیاده. مثلا یک کندل 100 چقدر شادو رو به بالا داره. از طرف دیگه این بر ما از کیجن شادو رو به پایین داریم، با دوباره از این فاصله کف هفتگیمون یه شادو رو به بالا داریم. ابر رو داریم، نوسان قاعدتا میکنیم اگه بریم توش، ممکن اصلا بمونیم توش، رنج بزنیم. پس اینو در نظر داشته باشید که ما هنوز دید نزولی نداریم. تا همین بعد از همین جاها بشکنه دیدمون نزولی میشه ها. اینجاها دیگه بشکنه به من خودم که دید نزولی مثلا بعد از مثلا اینجاها هست، بعد از 79000 تا هم نه، با همچنان این دید نزولی ندارم، چون اینجا هم یه چیز بوده. من مثلا بعد از اینجاها شاید دید نزولی مثلا بگیرم که بگم بریم پایینتر، مثلا تا خورده هر چقدر بریم بالاتر خود دیده منم بالاتر. فعلا همینجا به بعد و رد کنیم به پایین دیدمون نزولی میشه، در غیر این صورت نه. کانال هم بخوام نگاه کنم، ما وسط کانال داریم بازی میکنیم فعلا، اون وسطی نه شکستیمش نه ردش کردیم، هیچ کاری نکردیم. فعلا بخوام ردش کنیم حرکتی بزنیم، بعدن دیگه همراه میشیم با هم، ببینیم مثلا میتونیم تا چند تا لول بریم پایین. سه کف کانال بیام مثلا اینجاها میشه دیگه، تقریبا اینجا میشه همون 71000 تا یک کف کفش، یا مثلا اینقدر رنج بزنیم مثلا میشه 80000 همون تارگتی که بهتون دادم، که با ایچ موقع به دست اومده و با پرایس هم به دست میاد. فعلا همه چی ثبات داره ولی قدرت نداره بریم 4 ساعته. من 2 تا کانال اینجا کشیدم که در نظر داشته باشیم اینا رو یه نگاهی بندازیم. من اینا رو یکم درست کنم، امتدادشون بدم، این بیاد اینجا قفلش کنیم و اینم یه امتدادی بدم که بیاد جلوتر. این کانال 4 ساعتمون بود، من اومدم یه امتداد دادم که ببینیم تاثیر میذاره. تقریبا یه برخورده بالا، بعد بیشتر چک کنیم، یعنی آنچنان چیز نداریم ولی بعد بیشتر چک کنیم که ببینیم برخورد دارن یا نه. فعلا توی 4 ساعتمون ما داریم میبینیم که تقریبا چند روزه، هول و هوشن 4 5 روزه که ما داریم میریزیم. اینجا یه کندل شدید بزرگ زدیم به خاطر خبر، همونا پامپ شدیم رفتیم رو بالا، پامپ که ریجکت شدیم رفتیم رو بالا، شکارچی اتفاق افتاده. فعلا کندلا دارن با خود خطوط بازی میکنن، فاصله زیاد شده. فلت اسپن بیا داریم، فلت 693 را داریم. من بخوام باز لول بخوام بکشم واسهتون، اینجا خودش یه لول میشه، یه لول مهمی هم میشه چون فلت خیلی طولانیه. اینجا خودش یه لول میشه مثلا واسمون به حساب بیاد. جاموندگی خطوط داریم 63 93 اسپن بی و مثلا اسپن آی که هست دهانه اپ کلوف شده، قدرت روند نداریم. حتی تو ایدیس هم اون قدرت روند بالای 40 رفته ولی اصلا حالت رنج. دی آی ها با حالت نزولی صاف دارن حرکت میکنن، یعنی نزولی هستن ولی جهت خاصی ندارن. بعد از همینجا واسه ریزش قبلش هم میرم پایینتر تارگت بهتون بدم که مثلا چیکار کنیم. من خودم معمولا الان این موقعی دیگه پوزیشن باز نمیکنم چون قدرتی چیزی نداریم که مثلا بخوام در نظر بگیرم. حجما دیگه بعد دقت داشته باشیم. کندلا دارن توی خطوط بازی میکنن، یه فاصله 60 با 93 گرفته، یه گپی شک داده، اسپن بی فلت، اسپن ها رنج الکی داره میزنه. نسبت کندلای سبز توی روند نزولی زیاده، آنچنان فایده نداره واسمون، یعنی دیدمون نزولی هست، شینوشو کارت خطوطمون نزولی هست و نزول قوی نیست، قدرت آنچنانی نداره واسمون. برم پیوت پوینتی نگاه بندازم، لول بدم بهتون، لول که خوب باشه بتونیم مثلا تارگت به دست بیاریم. کجا میتونه باشه؟ اون که میاد توی اینم اینجا و 1 و 2 و 3. خب من برم خاموش بکنم. بریم 1 ساعته.
از دیروز تا حالا اینجا اگه دیروز رو در نظر بگیریم این سقف باشه این کف باشه وسط دیروزی، یعنی کندل از دیروز تا حالا حرکت آنچنانی نداشتن. لول به لول هر چی میاد پایینتر لول بالاترمون خب میاد پایینتر، یعنی لول لانگ میاد پایینتر. واسه شورت بعد از همین 92000 تا میتونه خوب باشه، من اینو میارم پایینتر که رو اون همراستا نشه، ولی بعد از همینجا میتونه موقعیت خوب باشه واسه شورت. واسه لانگ هم همین جایی که هست میتونه موقعیت خوب باشه. بازه بزرگیه ولی خب ریسک بازارم الان زیاده، پس بازه کوچیک بهتون نمیدم که مثلا بخوایم ضرر کنیم. اینجا بهترین جاییه که میتونیم در نظر بگیریم، چه تو نیم ساعته چه تو یک ساعته بهترین جاییه که میشه با شکستش گفت آقا حالا فعلا میتونیم سودی بشیم یا فعلا میتونیم نزولی بشیم. میدلاین کانال هم در نظر بگیریم، یک کانال معمولی در نظر بگیریم، میدلاین کانال هم اینجاست، یعنی ما اینجا چیز کنیم تا اون میدلاین میتونیم بگیریم، وسط کانال رو میتونیم بگیریم. فعلا من منتظر بمونیم کف کانال خوردیم، این سقف کانال این کف کانال یا میشکنیم یا حرکت رو به بالا میکنیم. دو تا سناریویی که بیشتر واسمون نداره، چه تاییدیه‌اشو بگیم، ما تاییدیه‌اشو مثلا زودتر میتونیم بگیریم، اینجاها میتونیم بگیریم، میتونیم هم صبر کنیم اینجاها بگیریم. زودترش مثلا میتونه کجا بشه؟ زودترش من با خط زرد نشون بدم بهتون، میتونه اینجا باشه تقریبا، اینجا زودترشه. حالا دیگه به خودتون بستگی داره، میگم من خودم اصلا شب باز نکنم، من دارم بس واسه شما میگم، تحلیلم میذارم نظرم میدم دیگه، اون با خودتونه. فعلا دیدی که دارم دید نزولی هست، قدرت نداریم، دیای ها دارن حرکت همجهت هم انجام میدن، ممکنه سودی بشه. از طرف دیگه کراس که انجام شده کراس آنچنان مطلوبی واسه من نیست از نظر شکل ظاهری. بازی‌های خطوط توی کندلا رو داریم می‌بینیم، خود همین الان خود خطوط هم توی تنکان کیجن بازی دارن میکنن، به کیجن دارن واکنششون میدن، اسپن آ رو به پایینه، اسپن بی فلته، جای مناسبی نیست، حالت مناسبی نداریم، جهت خاصی هم نداریم. فعلا منتظر می‌مونیم اینجاها یه حرکاتی داشته باشیم، حالا از اینجا پاشیم یه استاپ کوچیک، استاپ کوچیک، تارگت ها کوچیک تا این سقف، مثلا دیگه نرید پیوت پوینت 3 را در نظر بگیرید، یک را در نظر بگیرید. اینجا دیگه خودتون در نظر داشته باشید. این هم تحلیل امروز بیت کوین، امیدوارم تحلیل خوبی بوده باشه واسهتون. اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگه از ویدیو خوشتون اومد، تحلیل خوشتون اومد، حتما لایک کنین. اگرم کلا تحلیل خوشتون نیومد دیسلایک کنین. نظری انتقادی نمیدونم هر چیزی که بخواید گفته باشین توی کامنت ها میتونید بنویسین. من آیدی من گذاشتم، بیاین توی کانال تلگرامیمون پیام بدین به دیگه یه جو با هم در ارتباط باشیم که اگه حالا حرفی چیزی دارین من حتما جواب میدم. روز خوبی پیش رو داشته باشید، موفق و پیروز باشید.